سروده ای از بانوی اطلسی به نام جستجو. در سکوتی رخوت زده و آرامشی مسخ شده، در ژرف زمان و عمق سادگی به جستجویت می روم. به دنبال الماس های چشم هایت هستم که با من سخن از عشق بگویند. آنان را برای زندگی می خواهم و بودن، که این خسته شرقی را با خود به میهمانی آتش و مهر ببرند. به جستجویت می روم، به جستجویت می روم که دستهایت را پیدا کنم و چون نیلوفرهای وحشی و وفادار باغچه به دورشان بپیچم و در آغوشت بگیرم. دستهایت را می خواهم، دستهایت را می خواهم برای نوازش، برای نوازش من و غرق شدنم در آنها. آری، آری نامت را می خواهم، نامت را می خواهم که هزاران هزار بار تکرارش کنم و نغمه زیبا با آن بسرایم. آری نامت را می خواهم، نامت را می خواهم همچون نوای خواندن قناری ها در روزهای پرآفتاب بهار و از لذتش به خلسه بروم. به جستجویت می روم، به جستجویت می روم همچو کولی ها کوچ به کوچ، سرزمین به سرزمین. می خواهم دلت را پیدا کنم تا با آن عشق را بفهمم و با آن عاشق بمانم. آه آه صدایت را می خواهم، صدایت را می خواهم که با آن به عمق بودن برسم و دیگر تنها نباشم. یکی شدن را تجربه کنم، یکی شدن را تجربه کنم و دگر بار باز با هم به جشن آتش و مهر برویم. به جستجویت می روم، به جستجویت می روم در آن دور دست های دور و در آن سوی مرزها، جایی که عطر بوی تنت را پیدا کنم. می خواهم بغل بغل شادی بخرم و چون دخترکی کوچک در لابلای گندمزارهای طلایی دیوانه‌وار بدوم و زیستن را تجربه کنم. لیک استواریت را می خواهم، استواریت را می خواهم که یاورم باشی و همسفر در یک راه طولانی، در یک راه ابدی، آنجایی که پایانش ناآشناست، آنجایی که پایانش ناآشناست. با من می آیی، با من می آیی؟ نه، خسته نمی شوم، خسته نمی شوم و باز به جستجویت می روم. میدانی چرا؟ میدانی چرا؟ می خواهم که صخره‌ام باشی، می خواهم که صخره‌ام باشی که بر سر سفره کوچکمان بنشینیم و نان را صادقانه تقسیم کنیم. می خواهم که نان را صادقانه تقسیم کنیم. می خواهم که صخره‌ام باشی، می خواهم که صخره‌ام باشی.